آقا خسته نباشی. شما عکس می‌ندازی؟ عکاس یعنی؟ ماشاءالله. متولد چندی نفر؟ 81. ما یه کار داریم انجام میدیم، راستای مهدویته. بعد نیاز داریم به همچین نیروی جوونی ماشاءالله. پشت تلفن من گفتم که 4 نفرم میخوان تو واقعا. بعد می‌خواستم شما مایل به همکاری برای امام زمان کار مهدوی هم هست. هستین یا نه؟ یا چه تایمی میتونید کار انجام بدید؟ مشکل تایم داریم، خیلی وقت آزاد نیست. کار در رابطه با امام زمان، حالا تولید محتوا نتونستین هر کاری که دستتون برداد میتونین انجام بدید. اصلا علاقه دارین به این کار؟ انجام ندادم. در راستای مهدویت هم هست. شما میگم هر کاری که بخواید میتونین انجام بدید. علاوه تایمی وقتتون پره؟ حقیقتش نه کار نمی‌کنید. اصلا این کار نیست. کارتون چیه دقیقاً؟ من خودم هر دومون دانشجو رشته کارگردانی. ایول، خب ما همین کارو می‌خوایم. آره ببخشید. ولی نه. ما یه کاری داریم انجام میدیم، بعد در راستای مهدویته. نزنید این حرفو، نفهمید. اعتقاد یعنی که به خاطرش کاری انجام میدی؟ به نظر من نیست کارم. وظیفه کیه؟ کسی واقعا مبلغ. یعنی همه بعد فراموش کنن به یه مبلغ خاطر کنن. حالا نظر خودت چی از کلا در مورد اینجوری کار کردن؟ خوبه ولی واسطش من زیاد اهلش. چرا؟ مگه اهلش چه شکلیه؟ یه جنبه من باید مادی بشیم. حتما باید واسه جنبه مادی داشته باشه. کار در مورد مهدویته. نه دیگه میام کار واسه امام زمان درآمد نداره. اعتقاد نداری؟ یعنی اگه پول نداشته باشه توش انجام نمیده. این که درستا کلا اینکه می‌خوایم حالا یه وقت به جای دیگه بذاریم یکم برای امام زمان این وقتا این که ما خیلی قبولش داریم و همین چیزی که هست، ولی خب خیلی تایم ندید. وقت آزاد نیست. اصلا این کار نیست. وظیفه من بیشتر جنبه من باید مادی بشیم. ما خیلی قبولش داریم و همین چیزی که هست، ولی تایم حضرت ابا عبدالله الحسین علیه السلام در عالم مکاشفه به یکی از علمای قوم فرمودند مهدی ما در عصر خویش مظلوم است، تا می توانید درباره او سخن بگویید و قلم فرسایی کنید. آنچه درباره شخصیت وی بگویید درباره همه مظلومین گفته اید، زیرا ایشان همه در اسمت، ولایت و امامت یکی اند و چون عصر مهدوی ماست سزاوار است درباره او سخنها گفته شود. باز تأکید می‌کنم که درباره مهدی ما زیاد بگویید و بنویسید. مهدی ما مظلوم است، بیش از آنچه نوشته و گفتند باید درباره‌اش نوشته و گفت. آنگونه که امام حسین علیه السلام در کربلا ندای حل من ناصرین ینصرنی سر دادند، امام این زمان نیز این ندا را در سراسر عالم سر می‌دهند. آیا یاری دهنده‌ای هست؟